سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. امروز قراره درباره یه موضوع خیلی جذاب و کمی پیچیده حرف بزنیم. پروتئین وی، انسولین و کاهش وزن. حتما شنیدید که میگن بالا بودن انسولین باعث میشه وزن کم نکنید. ولی از اون طرف پروتئین وی که اندیس انسولینی بالایی داره به کاهش وزن کمک میکنه. این تناقض چیه؟ قراره توی این ویدیو با زبون ساده و علمی این راز رو براتون باز کنیم. خب، اول بیاین ببینیم انسولین اصلاً چیه؟ انسولین یه هورمونه که مثل یه کلید عمل میکنه. وقتی غذا میخوریم، مخصوصاً غذاهای کربوهیدراتی یا پروتئینی، انسولین توی خون آزاد میشه تا قند و مواد مغذی رو به سلول‌ها ببره. اما وقتی انسولین همیشه بالاست، مثلا تو رژیم‌های پرقند یا وقتی بدن مقاومت به انسولین داره، بدن به جای سوزوندن چربی شروع میکنه به ذخیره کردنش. اینجاست که میگن انسولین بالا ممکنه کاهش وزن رو سخت کنه. خب، حالا بریم سراغ پروتئین وی. این پودر خوشمزه که خیلی از ورزشکارا عاشقن، پر از آمینو اسیدهای مثل لوسین که بدن رو تحریک میکنن تا انسولین ترشح کنه. بله، پروتئین وی باعث میشه انسولین خون به طور موقت بالا بره. شاید الان فکر کنید صبر کن، اگه انسولین بالا بره پس چرا میگن پروتئین وی برای کاهش وزن خوبه؟ نگران نباشید، الان توضیح میدم. بیایید این تناقض رو حل کنیم. پروتئین وی با چند ترفند جادویی به کاهش وزن کمک میکنه، حتی اگه انسولین رو موقتاً بالا ببره. اول، سیری طولانی مدت. پروتئین وی حسابی سیرتون میکنه چون باعث ترشح هورمون‌هایی مثل GLP-1 میشه که به مغز میگه هی تو سیر شدی، دیگه غذا نخور. این یعنی کالری کمتری میخورید و وزن کم میکنید. دوم، اثر ترموژنیک. بدن برای هضم پروتئین انرژی زیادی مصرف میکنه، یعنی کالری میسوزونید فقط با خوردن وی. سوم، عضله سازی. پروتئین وی به ساخت و حفظ عضله کمک میکنه، مخصوصاً اگه ورزش کنید. عضله بیشتر یعنی متابولیسم بالاتر و چربی سوزی بیشتر. چهارم، انسولین موقت در مقابل انسولین مزمن. افزایش انسولین با وی کوتاه مدته و بیشتر برای بردن آمینو اسیدها به عضلات، نه ذخیره چربی. تو افراد سالم این اصلاً مشکلی نیست. حالا یه سوال مهم، اگه مقاومت به انسولین داشته باشیم چی؟ مثلا تو دیابت نوع 2 یا سندروم متابولیک. تو این حالت سلول‌ها به انسولین خوب جواب نمیدن. یعنی وقتی وی میخورید و انسولین بالا میره، ممکنه عضله سازی به اندازه افراد سالم قوی نباشه. حتی ممکنه بدن به جای سوزوندن چربی یکم بیشتر ذخیره کنه، چون از قبل تو حالت ذخیره سازیه. ولی خبر خوب اینه که پروتئین وی هنوزم میتونه مفید باشه. چطور؟ همچنان حس سیری میده و باعث میشه کمتر غذا بخورید. اگه با ورزش مقاومتی مثل بدنسازی ترکیبش کنید، میتونه عضله سازی رو تقویت کنه و حتی حساسیت به انسولین رو تو طولانی مدت بهتر کنه. فقط باید حواستون به رژیم کل باشه. اگه پر از قند و کربوهیدرات ساده باشه، ممکنه انسولین بالای وی یکم دردساز بشه. خب، حالا چطور از پروتئین وی بهترین نتیجه رو بگیریم؟ چند تا نکته جالب براتون دارم. 1. رژیم متعادل داشته باشید. پروتئین وی رو با کربوهیدرات‌های با کیفیت مثل سبزیجات یا غلات کامل مصرف کنید، نه با شکر و شیرینی. 2. ورزش کنید، مخصوصاً تمرینات مقاومتی مثل وزنه زدن. این باعث میشه انسولین به جای ذخیره چربی به عضله سازی کمک کنه. 3. زمانبندی درست. وی رو بعد از ورزش یا با عنوان میان وعده بخورید تا هم سیر بشید هم عضله بسازید. 4. اگه مقاومت به انسولین دارید، با متخصص تغذیه مشورت کنید. یه رژیم شخصی سازی شده میتونه خیالتون رو راحت کنه. خب دوستان، دیدید که پروتئین وی با وجود اندیس انسولینی بالا میتونه یه ابزار فوق‌العاده برای کاهش وزن و عضله سازی باشه. مهم اینه که انسولین بالا توی رژیم متعادل و با ورزش نه تنها ضرر نداره بلکه خیلی هم مفیده. حتی اگه مقاومت به انسولین دارید، با رعایت چند نکته میتونید از فوایدش بهره ببرید.
شما پروتئین وی مصرف می‌کنید؟ تجربتون چیه؟ یا اگه سوالی درباره رژیم و کاهش وزن دارید تو کامنت ها بنویسید تا تو ویدیوهای بعدی بهشون جواب بدم. حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید.